سریال بویز بالاخره بعد از 7 سال به پایان رسید. پایانی که این سریال رو در کنار سریال‌های با بدترین پایان قرار داد. اما اگه میخواید بدونید پایان اصلی و حذف شده سریال چی بوده، تا آخر این ویدیو همراه من بمونید. درود میفرستم به شما عزیزان بیننده و گرامی می‌دارم یاد خاطره تمام کسانی که دیگه بین ما نیستن. این ویدیو و تمامی ویدیوهای بعد از این رو تقدیم می‌کنم به تمامی جاویدنام‌های عزیز که بین 18 و 19 دی ماه جونشون رو از دست دادن. روحشون شاد و یادشون گرامی باد. بدون معطلی بریم سراغ ادامه ویدیو. قبل از شروع ویدیو هشدار اسپویل قسمت آخر رو بهتون میدم دوستان، ولی قبلش میخوام 2 دقیقه راجع به پایان سریال بویز باهاتون صحبت کنم. بزرگترین اشتباه سریال بویز کشتن هوملندر نبود، خرد کردن شخصیت هوملندر بود. این دوتا با هم خیلی فرق داره. ما داریم راجع به شخصیتی صحبت میکنیم که از فصل اول، از قسمت اول مثل یک خدای روانی معرفی شده بود. شخصیتی که کشورها ازش میترسیدن، ارتش‌ها ازش وحشت داشتن. شخصیت‌های سریال یا حتی سوپس‌ها با دیدنش یا حتی شنیدن اسمش ترس ورشون می‌داشت. در واقع هوملندر فقط یک ویلن نبود دوستان، اون یک فاجعه بود. هوملندر یک بمب اتم بود که لباس سوپرمن رو پوشیده بود. اما قسمت آخر کاری کرد که این هیولا تبدیل بشه به یک آدم پوچ و الکی و یک شخصیت ابرقهرمان پلاستیکی. طرفدارای این سریال سالها منتظر بودن تا ببینن این شخصیت چطور قراره سقوط کنه. به شخص خود من مشکلی با مردن هوملندر نداشتم. همه ما میدونستیم که بالاخره شخصیت هوملندر باید بمیره. فقط مشکلم این بود که بعد از ساخت این همه ترس و قدرت و آوردن داستان سوپر سروم ویوان، مرگ هوملندر اصلا افسانه‌ای نبود. انگار نویسنده ها با خودشون گفتن وقت تمومه، پولم نداریم، خب پاشید دیگه جمع کنیم و بریم. اصلا مزخرف ترین قسمت سریال خود داستان سوپر سروم ویوان بود. بهترین قسمت سریال رو به یاد بیارید. فصل 3 قسمت 6 اپیزود هیروگازم. بیلی بوچر با اون همه قدرتش و لیزر توی چشماش، به علاوه سولجر بوی که سرم ویوان رو توی خونش داشت و حتی هیویی، 3 نفره نتونستن از پس هوملندر بر بیان. ولی توی فصل آخر، قسمت آخر، هوملندر رو مثل ماست کشتنش، مثل پشه پرواز میکرد و اصلا انگار نه انگار که این شخصیت سوپر سروم ویوان رو به خودش زده بود. اما بریم و برسیم به پایان حذف شده سریال بویز. یادتونه پوسترهای فصل 5 چی بود؟ هوملندری که از فضا داشت به زمینی که نابود شده بود نگاه میکرد، یا بیلی بوچری که روی خرابه برج وات واسطه بود. در واقع باید بگم پایان اصلی سریال بویز بچه‌ها دقیقاً همینقدر هیجان انگیز و جذاب بود. داستان از جایی شروع میشه که 13 روز قبل از پایان فصل 5 یک اکانت ناشناس در ردیت اطلاعاتی رو منتشر کرد. 2 ساعت بعد این اکانت و تمامی اون پست ها پاک شدن، اما همین 2 ساعت هم کافی بود تا این موضوع وایرال بشه. این اطلاعات توسط یکی از افرادی که در بخش جلوه‌های ویژه قسمت آخر سریال بویز کار می‌کرد لو رفته بود. شروع این قسمت دقیقاً مثل قسمتی که خود ما هم دیدیم با سوگواری اعضای د بویز برای فرنچی آغاز میشه. در ادامه این اپیزود میرسیم به کاخ سفید و کنفرانس خبری هوملندر، جایی که اون میاد و ادعای خدایی میکنه و در ادامه میگه که تمامی ناباورها و استارلایترها باید پاکسازی بشن. توی همین لحظه افراد حاضر در اتاق خبرنگارا حسابی وحشت زده میشن و میترسن. هوملندر شروع به گوش دادن ضربان قلب اونها میکنه و متوجه این موضوع میشه و میفهمه که اونها به حرفای هوملندر باور ندارن. ظاهراً برای اولین بار توی سریال اینجا هوملندر در پخش زندگی جهانی علنا از کوره در میره و رسما رد میده. افشاگر ما تأکید میکنه که این همون سکانسیه که آنتونی استار بازیگر نقش هوملندر قبلا توی مصاحبه راجبش حرف زده بود. این موضوع برمیگرده به مصاحبه آنتونی استار با کلی کلارکسون که آنتونی استار توی اون مصاحبه گفته بود اگه فکر میکنید که کشتن یک بچه کار بدیه، صبر کنید تا ببینید که هوملندر چه کار وحشتناکی انجام میده. اون گفته بود که وحشتناکترین کاری که تا به حال شخصیت هوملندر انجام داده رو در این فصل
قراره که ببینید. توی این سکانس حذف شده هوملندر تمام افراد حاضر در اتاق رو به طرز فجیعی به قتل میرسونه. اون زنده پوست افراد رو میکنه و حتی یکی از خبرنگارها که باردار هم هست رو کودکش رو از رحمش بیرون میکشه و این زن رو به طرز فجیعی و همراه کودکش از بین میبره. در واقع این اتفاق که به صورت زنده در حال پخش در دنیاست باعث میشه که حتی طرفدارهای هوملندر هم از اون وحشت بکنن. تو همین لحظه ارتش آمریکا وارد میدون میشه و افشاگر ما در متن تاکید میکنه که این سکانس یکی از بزرگترین سکانس های سریاله و جلوه های ویژه زیادی هم داشته. هوملندر با لیزر چشماش تانک‌ها رو از بین میبره و جت های جنگنده رو به این سمت اون سو پرتاب میکنه. اون با لیزر چشماش دقیقاً مثل چیزی که توی فصل دوم دیده بودیم تا کیلومترها رو نابود میکنه. دقیقاً در همین زمان بیلی بوچر و اعضای تیم بویز توی یک پناهگاه مشغول مرحله آخری آزمایش اشعه کیمیکو هستن. اونا موفق میشن تا قدرت سولجر بوی رو که کمی ضعیف‌تره رو روی کیمیکو بازسازی بکنن. اما رایان که شاهد پخش زندگی این ماجرا بوده از نیوزیلند به سمت آمریکا پرواز میکنه. اما در ادامه هوملندر به نیویورک میره و اونجا هم شروع به از بین بردن تمام آسمان خراش‌ها میکنه. اون به سمت برج وات میره و دستور میده تمامی سوپر هیروهایی که سمت هوملندرن ناباورها رو حتی سوپر هیروهای ناباور رو از بین ببرن. نبرد عظیمی در برج وات شکل میگیره بین سوپر هیروها و همین موضوع بچه‌ها باعث میشه تا برج وات شروع به تخریب بکنه. تو همین بین استن ادگارد موفق میشه تا از برج وات فرار بکنه. هوملندر که حالا خرابیای زیادی به بار آورده به کاخ سفید برمیگرده و اونجا تمامی سوپر هیروهایی که قابلیت پرواز دارن رو جمع میکنه و به اونها دستور میده تا پاکسازی ناباوران رو شروع کنن. درست بعد از این حرف هوملندر شخصیت پدر روحانی به سمت هوملندر میاد و به اون میگه که اگه به این کارهاش ادامه بده حمایت کلیسا رو از دست میدن. هوملندر برمیگرده به سمت شخصیت پدر روحانی و بهش میگه آیا تو هنوز هم به من باور داری؟ و قبل اینکه اجازه بده شخصیت پدر روحانی حرف بزنه اون رو از وسط به دو نیم تقسیم میکنه. اشلی که شاهد این ماجرا بود پا به فرار میذاره چون میدونه که نفر بعدی خودشه. بلافاصله هوملندر به سمت مقر بیلی بوچر و اعضای گروه پسران پرواز میکنه ولی اونها اونجا نیستن. تو همین بین ترور سگ بیلی بوچر میاد و پاش رو برمیداره بالا و روی چکمه هوملندر دستشویی میکنه. هوملندر با دیدن ترور یاد بیلی بوچر میفته و با لیزر این سگ بیچاره رو از وسط دو نصف میکنه و پرواز میکنه میره. بلافاصله وقتی بیلی بوچر و اعضای گروه بویز از آزمایشگاه به قسمت مقر خودشون میان تا آماده حمله به هوملندر بشن اینجاست که بیلی بوچر که ظاهرا توی این فصل یک کمی آرومتر و لطیفتر شده بود جسد ترور رو میبینه و افشاگر ما تاکید میکنه که اینجا بیلی بوچر کاملا احساساتش رو خاموش میکنه و قراره تا هر سوپر هیرویی که جلوش بیاد رو از بین ببره. بلافاصله بعد از رفتن بوچر و اعضای گروه پسران به سمت کاخ سفید رایان به مقر اونها میرسه و اون هم جسد ترور رو میبینه و میفهمه که باید هر طور که شده جلوی هوملندر رو بگیرن. اما نبرد نهایی در کاخ سفید اتفاق میفته جایی که بیلی بوچر و اعضای گروه پسران در کنار مری مورو شروع به جنگیدن با یه سری از سوپر هیروهای وفادار هوملندر میکنن و اینجاست که داستان استارلایت و دیپ و همون سکانسی که ما توی سریال دیدیم درست اینجا اتفاق میفته و چیزی نبوده که بخوان توی این قسمت تغییرش بدن و اینجا دیپ از سریال حذف میشه. اما نبرد نهایی شروع میشه جایی که رایان، بیلی بوچر، استارلایت، کیمیکو و مری مورو با هوملندر درگیر میشن. این 5 نفر شروع به مبارزه با هوملندر میکنن اما اینجاست که هوملندر با سرم ویوان نیرو میگیره و به همه اونها غلبه میکنه. بعد از کلی درگیری مری مورو با قدرت‌های خونیش هوملندر رو گیج و ضعیف میکنه. تو همین بین بیلی بوچر با شاخکاش هوملندر رو میگیره. رایان به کمک بوچر میاد هوملندر رو سر جاش نگه میداره تا هوملندر نتونه پرواز بکنه و اینجا جاییه که کیمیکو برای اولین بار از قدرتش استفاده میکنه و همین موضوع باعث میشه تا یک انفجار بزرگی رخ بده و همه رو به یک سو پرتاب بکنه. پس از چند دقیقه هوملندر بیدار میشه و اینجا برای اولین باره که قدرت‌های هوملندر از بین رفتن و اون به طرز فجیعی کشته میشه. Evening, cunts. Daddy's home.
اما در قسمت آخر حذف شده بیلی بوچر زنده میمونه. اون به هاوایی میره و یک خونه لب دریا میگیره و حتی نشون میدن که هیویی هم به دیدار اون میره. این رو ما از کجا میفهمیم که این موضوع واقعیه؟ چون عکسی از شخصیت بیلی بوچر و هیویی در کنار دریا منتشر شده بود که همین کاستوم های سریالشون رو پوشیده بودن و اینجا میفهمیم که این موضوع هم کاملا درسته و اطلاعات موثق بودن. اما ادامه وات چی میشه؟ استندگارد درست مثل پایانی که دیدیم زنده میمونه و با نفوذی که داره شروع میکنه به بازسازی وات. بزرگترین سوتی سریال بچه ها از بین رفتن قدرت های رایان بوچر در اثر اشعه کیمیکو بود. در واقع اشعه سولجربو یا کیمیکو که روس‌ها اون رو ساخته بودن کامپاند وی رو از خون فرد ابرقهرمان از بین میبرد. اما رایان بوچر تنها شخصیت تمام سریاله که بدون تزریق کامپاند وی و به صورت ارثی قدرت‌های پدرش هوملندر رو به ارث برده و در نهایت نباید قدرت‌هاش از بین میرفت. با تمام این اوصاف دنیای بویز هنوز تمام نشده و حالاها استودیوی آمازون میخواد از این دنیا فیلم و سریال بسازه. جدیدترین آثاری که قرار از سریال بویز بیاد سریال وات رایزینگ که تریلرش هم همین الان منتشر شده. دوستان میتونید در یوتیوب ببینید. این سریال داستان شروع تمام چیزهایی که تا به حال دیدیم، از شروع گروه 7 و ابرقهرمان‌ها تا شروع کمپانی وات و ساخت کامپاند وی رو توی این سریال قراره که ببینیم. و سریال بعدی که قرار بیاد و من به شخص خیلی براش هیجان زدم سریال د بویز مکزیکوه. این سریال نشون میده که این جنون و قدرت و دیوانگی مختص به کشور آمریکا نیست و هر جا که کمپانی وات باشه این موضوعات هم اونجا هست. و در اصل برای همین سریال بود که ویروس رو پخش نکردن که بتونن این دنیا رو ادامه بدن. نظر شما چیه دوستان؟ سریال بویز باید چطور تموم میشد؟ پایان بعد این سریال باعث شده تا مردم با هوش‌های مصنوعی مختلف پایان‌های مورد علاقه خودشون رو بازسازی کنند. شما هم اگه راجع به پایان این سریال نظری دارید حتما برام توی کامنت ها بنویسید. امیدوارم از دیدن این ویدیو لذت برده باشید دوستان. ویدیوی بعدی هم خیلی زود از راه میرسه. اگه این ویدیو رو دوست داشتید حتما ویدیو رو لایک کنید و برای حمایت از من و کانال لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید. تو این روزها خیلی مراقب خودتون باشید و تا درودی دوباره. خدا یار و نگهدارتون.